سلام، چطور؟ خوبی؟ چه خبر؟ امروز با روزمرگی های من و آقایی امروز میخوایم با آقایی یه غذای خیلی خوشمزه درست کنیم که اول پودر سی رو میریزیم به خودمون، بعد یه مقدار فلفل به خودمون سیاه میریزیم، بعد آقایی مرسی. بعد اینو که اینجوری کردیم دوتا زدی تخمه مار خراب کردی دیگه. یه دقیقه کن، یه دقیقه کن، زنگ بزن پیتزا بیاره، اینجوری لایف استایلش خیلی بهتره بابا. اینجوری هم بیشتر دیده میشه. تلفن من گذاشت. خب همونجوری که مشاهده میکنید لاکچری بازی ما به خودش ادامه داره، پیتزامون هم رسید، البته گیاهیه، آقامون به خودش رژیم داره. فکر نکنید ما رو زمین نشستیم پول نداریم، ما میز ناهارخوری سفارش دادیم از پیج میز ناهارخوری، اونم بیاد استوریشو بهتون میذاریم. آقا این سس میذاری بذاری دهنم چیو؟ کثافت. آقا کات کن بابا، الان پیزمون فردا میگیرم. کات کن. چرا اینجوری پوشونده؟ اونو پول نداد نذاشتم تبلیغشو بدش کن. کات کن آقا، کات کن. باز کن بزن دهن. سلام، چطور؟ خوبی؟ چه خبر؟ امروز اومدم یه محصول خیلی خوب بهتون معرفی کنم. این شلوارای خیلی خوشگلی که می‌بینید ست با آقایی با هم دیگه گرفتیم، از پیج خودم دوست بهمون فرستادن. خوراک شمال و نمیدونم ساحل آنتالیا و اینجور جاست. آقا یه دور بزن. من که نه خراب میکنی. بله این ستاره میتونید از این پیجی که گذاشتیم این زیر تهیه کنید. اومد برو در بیار، الان باید پس بدیم. بوم قطع کن، قطع کن. عشقم بیدار شیم، بیدار شیم، خوبت میاد؟ قربونات چشش بشم من. دوست داری بخوابی؟ میخوای بیارم بهت صبونه درست کنم؟ ببین چه اتفاقی به خودش رخ داد. جواب سونوگرافیمون هم اومد برای اولین بار تو پیج‌های روزمرگی و لایف استایل. ما یه کاری کردیم. آقای بیا اینور. آقایی به خودش باردار شده. 500 تا فالوور می‌خوایم ما. ببینم چیکار می‌کنید. آقایی بشین، برای بچه ضرر داره، بشین. آفرین. حالا زایمان کنم ببین چقدر فالوور میشه. بفرمایید تو رو خدا. موز چقدر گرون شده. خیلی خوش اومدیم. بفرمایید بفرمایید. مشم مرتضی. خیلی ممنون شمسی جون، چقدر زحمت کشیدیم. ببخشید تو رو خدا مزاحمتون شدیم. مشم مرتضی عیل بوم دالوار. بله؟ عیل این فوش داد؟ نه بابا این چه حرفیه؟ منظور آقامون اینه که یه مقدار خم بشوید تا بتواند بذارن پشتتان پشتی را راحت تر باشین. مشم مرتضی جاتیه. ولی این دیگه حرف بدی بود. نه بابا فکر نکنم جاتیه بابا. باز سن نجاتیه. بابا یعنی بخوره. بله؟ چیو بخورم؟ میوه‌ات رو بخور دیگه، نذار بمونه. هزینه کرده. ببخشید اون متوجه نمیشی. ای بابا چرا راحت نیستید شما؟ شلوارو چخار. ولی به جون مادرم یکی دیگه فوش بود. شاید باورت نشه ولی منم فکر کنم فوش داد. مشم مرتضی زود قضاوت نکن. منظور شمسی زوده چه پاشید شلوارتون عوض کنید. بازه فهمه. میگم بعد نباشه ما انقدر راحتیم. عضو میخوام فندک داریم؟ مشم مرتضی پخیان قاشق برنده olur. این دیگه فوش بود، منم فهمیدم. میگه هر کی که گو میخوره قاشقش هم باید کنارش باشه، درسته؟ نه خیرم اصلا اینجوری به خودش نیست. یعنی ای شمایی که به خودتون سیگار میکشید لطفاً فندک خود را به همراه داشته باشید. اصلا بعد متوجه شده. دیر میگیری همه چی. با جای ما اینجا نیستم، دارم به ما بی احترامی میکنن. باشو بریم. ناراحت شدم. آره. شلوارم ببریم. آره بابا باشو بریم. مشم مرتضی شلواره ده شلواره چکار مشم مرتضی. خب یه چای گمپلو با آقایی خوشگلم بریزم خستگیش در بره. یه دستگاه قهوه سازم به ما نخرید اصلا. چه پنج مجی قرار نبود بریم تخت و مرتب کنیم. وحشی. وای. نه شیر سماور. کثافت لجن آشغال.
خجالت هم نمیکشه به خود. وای خدا رو شکر این هنوز به خودش پر نشده. حالا وای سرم خدایا زهلم گتمیش. شوفنگوز یه شیطون دوباره چی شده بیحالی؟ بابا اصلا نتونستم به خودم بخوابم. وای سرم. توتولو چرا نتونستی بخوابی؟ از یه طرف صدای خروبوفه تو، از یه طرف هم همسایه بالاییه. معلوم نیست چی به خودش پیدا کرده بود. هی میگفت این مال کیه این مال کیه. پوی یه چیزی پیدا کرده بود؟ نکنه دست کلید منو پیدا کرده بود تازه گمش کردم. نه بابا دیسگرافت درده که من تشویقم تازه میکرد. میگفت هی این مال کیه این مال کیه این مال کیه این مال کیه. به خودش. شمسی من یه مشامل علنگو پیدا کردم، بیا ببینم این برای چیه؟ علنگو؟ علنگو اون مال منه اون مال منه. نه نه اون مال من نیست. مال توه. مال من نیست. نه اون مال من. ببین حرف مفزنی مثل سگ از خونه پرتت میکنم بیرون ها. فکر نکن اینجا خونه بابات بخوری و بخوابی و اشغال کنی. اینجا باید بشوری بسابی بچه نگهداری. من تو رو برای این خونه کلفت آوردم، فهمیدی یا نه؟ گنده تر از دهنتم بخوای صحبت کنی مهریت رو میکوبم تو صورتت. همه اینا رو داشت به زنش میگفت ها؟ همه اینا رو به زنش میگفت. بعد کثافت طرز برخورد با خانوما رو هنوز یاد نگرفته بود. این آخریان هم اون زد. آخریان موزه اینو یه ذره فوت. بیا اینجا. ظرفا رو شستی قشنگ میری قشنگ از شوره به خودت میشوری، حمام هم میشوری، غذا هم به خودت درست کنی. اون لباسایی که من از آلت میپوشم از زیر میپوشم اونا رو هم با دست میشوری. تو ماشین به خودت نمیندازی، فهمیدی؟ بدو ببینم. با اون دوستان میتونم بگردم بازم؟ بدو. نه. اوه عزیزم اینجا سس چسبیده، تمیزش کن. بیشتر بده بهش. من اینجا نمیمونم دیگه. فکر کنم از دست من ناراحت شدم، برم آشتی کنم برگردم. سلام، خوش آمدید. سلام، خسته نباشید. بابا شما نره خانم. متشکرم. صورت حسابتون 3 میلیون 500. 3 میلیون و 500 چه بله. خبره آقا؟ بیرون برام داشتین خانم؟ بیرون بر؟ بله. دوستای من شما ندیدین؟